بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و درود خدمت همه دوستان عزیز. ایام اربعین رو به همه عزیزان تسلیت عرض میکنم. انشالله که توشه‌ای باشه برای راه آخرتون به امید خدا، و انشالله که همیشه حالتون خوب باشه، در کنار خانواده هاتون خوب باشین، و انشالله که اگر دارین کاری انجام میدین یا هر مسئله‌ای که هست به نشونه های خداوند خوب دقت بکنید که خداوند همیشه کمک بنده هاش میکنه که به شما نشون میده که آیا این راهی که داری میری راه درستیه یا نه، یا اینکه تفکری توش باید انجام بشه. خب دوستان، از اونجایی که خیلی کامنت داشتیم در مورد اینکه موجودات ماورایی اجنه کلا اصلا چه دینی دارن، به چه شکل هستن. حالا تو کلیپ های قدیمی من کمابیش اینو توضیح دادم، خب ولی الان کلی توضیح بدیم که متوجه بشین که اصلا به چه شکل هستن. ببینین، ما در دنیای ماورا دو مدل اجنه داریم، یا خداپرست هستن یا غیر خداپرست، که اینا اصلی ها هستن. ولی در واقع اگه بخوایم حساب بکنیم، چون تعدادشون هم کم نیست، یه عده هم هستن که بهشون میگن بیطرف یا همون بیدین ها یا بیطرف. خب پس چی شد؟ خداپرست ها، غیر خداپرست و بیطرف ها یا بیدین ها. اینا همه چی رو قبول دارن ها، ولی کلا بیطرفن، کاری با کاری هیچ که ندارن. تو دنیای ماورا هم اصلا با انسان ها ارتباط نمیگیرن به هیچ عنوان. یعنی برای خود موجودات خداپرست و غیر خداپرست هم هیچ کار خاصی انجام نمیدن، کلا بیطرفن، تو هیچ مسئله هم دخالت نمیکنن، علل خصوص مسائلی که مربوط میشه به انسان ها. و اصلا به انسان ها، ببینین موجودات ماورایی بخوایم راستشو بهتون بگیم، اصلا به انسان ها اعتماد ندارن به هیچ عنوان، که حالا تو طول این کلیپ بهتون میگم، دلایلش هم بهتون میگم. خب ببینید دوستان، ما به هر حال زمانی که انسان اومد روی زمین، یعنی حضرت آدم اومد، خب اجنه که بودن، داستانش هم همون بوده که کلا زمین از اینا پاکسازی شده، یعنی حاله‌ای قرار گرفته شده و این زمین در اختیار انسان بوده. و در طول دوران تاریخ، ببین دوستان، چیزایی که من میگم این دقت بکنین، اگه مثلا میگم 200 سال پیش، دیگه به ربطی به الان نداره، حال حاضر. خب ببینین، یک سری موجود پیامبرا رو میدیدن دیگه، یعنی همشون میدیدن، یه سری موجود می اومدن سمت این پیامبرا. و خب پیامبر، کلا کسی که پیامبره، کلید ابعاد دستشه اصطلاحاً، چیزی که گفته میشه. و هر دروازه‌ای، این دروازه میخواد هر چقدر بزرگ باشه، پیامبرای الهی به راحتی میتونن اون دروازه رو ببندن یا باز بکنن. و اینا حاله های بدنشون فوق طلاییه، یعنی یه جوریه که اصلا خود موجودات اینو ببینن متوجه میشن، علل خصوص اون بند اتصالش. این موجود تا این انسان رو ببینه متوجه میشه این انسان خاصیه، انسان معمولی نیست. خب در طول تاریخ هر پیامبری می اومده، یه سری موجود بعد سومی که اکثریتش در کل ما بهشون میگیم اجنه یا شیاطین، اینا پیرو پیامبران می شدن. و پیامبر بعدی که می اومده، خب اینا هم باید پیرو پیامبر بعدی می شدن، چون دنیای انسانی نبوده که بخوایم حالا ما کتاب نشون بدیم، سند نشون بدیم، یه سری حرفا رو بزنیم، شاهد عینی بخوایم بیاریم که بگیم آقا والله بالله پیامبره. میدونیم نه، دنیا انسانی نبوده، اونا همه چی اطلاع دارن، اصلا میدونستن و نشونه ها رو پیامبر قبلی گفته بوده. و دنیای انسانی نبوده که بعضی از انسان ها بیان یه سری نشونه ها رو پاک بکنن، دست ببرن تو کتابا، دست ببرن تو تاریخ. نه، اینا میدونستن تا زمان که به هر حال دین یهودیت اومد. خب تا اون موقع اجنه خیلی زیادی یهودی شده بودن
و یهودی‌ها خب یکی دوتا پیامبر که نداشتن، پیامبران خیلی زیادی داشتن برای همون دوران یهودیت. خب دلایلش دیگه خودتون میدونین، حالا ما نمیخوایم بازگو کنیم. پیامبران خیلی زیادی داشتن و سالیان خیلی زیادی هم بود که این دین یهودیت اصلا بوده، قرنهای بسیار زیادی، و اجنه خیلی زیادی شدن یهودی. شدن چی؟ خداپرست. خب توی اون تاریخ اجنه خداپرست کیا می شدن؟ یهودیا. اونایی هم که غیر خداپرست بودن همون کافری که ما میگیم. اون موقع هنوز مسیحیت نبود، هنوز اسلام نبوده، و از اون جایی که پیامبران زیادی اومدن برای دین یهود، پس اجنه خیلی زیادی هم یهودی شدن. حالا ما با این کافرها اصلا کاری نداریم، میدی که تکلیفش مشخص، کافره. بحثمون سر این خداپرستاست. و خب محدودیت هم داره دیگه. شما وقتی خداپرست میشی یه سری محدودیت داری که ما تو حتی دنیای انسانی هم میبینیم. طرف اسمش خداپرسته ولی اخلاقش، رفتارش، منشش، نفسش شبیه خداپرستان نیست. متوجه این؟ فقط خداپرسته، میگه خداپرستم ولی مال حروم میخوره، دروغای خیلی بد میگه، غیبت خیلی بدی میکنه. همین غیبتی که به هر حال ما تو خود اسلام دیدیم چقدر در موردش گفتن، ولی میبینی غیبت‌های بدی میکنه، پس اسمش خداپرسته. حالا میایم تو دنیای اجنه. زمانی که حضرت عیسی مسیح به هر حال به پیامبری رسیدن، اصلا برای چی اومدن؟ برای اینکه روی زمین خب واقعا تعادل زمین خارج شده بود، انرژی تعادل زمین به هم ریخته بود و تاریکی داشت همه جا رو میگرفت. وقتی میگیم تاریکی، خارج از اجنه تاریکی و شیاطین، همین انسانهایی که کارهای خیلی بدی میکردن، همون مسئله اخلاقیات و نفس و اینکه به اسم خدا و خداپرستی داشتن فقط اهداف خودشون رو پیش می بردن و زمین از تعادل خارج شده بود و خداوند حضرت عیسی مسیح رو فرستاد. ببینین متاسفانه خیلی چیزها رو من نمیتونم بگم، خب یعنی تو فیلم یوتیوب و فیلم های عمومی نمیتونم بگم، ولی رازهای خیلی بسیار زیادی رو تو این در مورد این مسائل میدونم و خوشبختانه خیلی جاهایی هم که جاش بوده، حالا تو اون جلسات گفتم اینا رو، حتی تایید شده، حتی بابتش یه سری احادیث یا حتی آیه های قرآنی که اشاره کرده بهشونم گفتم، ثابت کردم اون حرفی رو که میزنم. خدا رو شکر. ولی نمیشه گفت، واقعا نمیتونم. ای کاش میشد، ای کاش میشد خیلی چیزا رو میگفتم، حتی همین در مورد دوران مسیحیت. متاسفانه الان شما نگاه کنید، من این فیلم رو پر میکنم دیگه، ببینید چه عده زیادی میان جبهه میگیرن، چه چیزایی میگن، در صورتی که واقعیت و عین واقعیت در دنیای ماورا. حضرت عیسی نبی خدا اومد روی زمین، به پیامبری رسید و پیامبر برای همه موجودات. خب قبل از حضرت عیسی ما دو دسته بودن، خداپرستا یهودیا بودن و اون دسته دوم کافرها. و این یهودیا اجنه یهودی، ببین من کاری به انسان ها ندارم ها، نریم تو این فازات رو خدا، داریم در مورد جنا صحبت میکنیم. این جنای یهودی وظیفهشون بود اگر خداپرست بودن باید مسیحی میشدن. متوجه شدین؟ حضرت عیسی نبی الله پیامبر خدا بوده و خداوند فرستادتش مردم و این زمین و مردم و ماورا و همه چی رو درست بکنه. ما فقط بخش ماوراییش، بخش زمینیشو میبینیم، بخش دنیای انسانیشو میبینیم، در صورتی که خیلی کارهای بزرگی کرده بود. همه پیامبرها به این شکل بودن. پس اجنه‌ای که یهودی بودن وظیفه‌شونی بوده، گردنشون این بوده باید مسیحی میشدن. اگر مسیحی نمیشدن حکمشون چی بود؟ پس دیگه خداپرست نبودن.
متوجهین؟ نکته همینجاست. و تعداد گفتیم که اجنه های یهودی خیلی زیاد بودن، خیلی قبایل خیلی زیادی. اصلا سرمنشأ تمام موجودات خداپرست یه جورایی از همین اجنه های یهودی میاد دیگه. و اینا متاسفانه هولوش 70% مسیحی نشدن، 30% مسیحی شدن. حالا این 30% که مسیحی شدن، ببینین دوستان، شما به جمعیت زمین نگاه نکنید. خب دنیای اجنه جمعیتشون 100 برابر بیشتر از انسان هاست. 100 برابر. یعنی حالا ما این کره زمین رو نگاه کن چقدر آدم روشه. خب 100 تا از اینا رو تو حساب بکن، اینقدر تعدادشون زیاده. وقتی میگیم 30% یعنی یه قبایل بسیار زیادی اومدن مسیحی شدن. 70%شون مسیحی نشدن. اینا عددهایی که میگم مثلا 70%، 30%، حالا یه جوری دارم میگم که متوجه منظورم رو خوب برسونم. این نیست که حالا بگیم دقیق 70%. خب نه، اصطلاحه. از این 70% یه چیزی حول و حوشه بگیم 10-20%ش رفتن جز بی‌طرفا شدن. الباقیش اسمشون یهودیه ولی همون کافرن. با کافر هیچ فرقی نمی کنن. اصلا با قبایل کافر بیعت دارن، با قبایل کافرن و خداپرستم نیستن. و این که ما بهشون میگیم یهودی، این مال مردم ها، انسان ها که به اینا میگن یهودی. و دلایلش پوشششون شبیه انسانهایی که یهودی بودن. اسامی ببین هیچ وقت تو دنیای ماورا وقتی یه جنی اسمی بهتون میگه فکر نکنین اسم اصلیشه. متوجه؟ اونا از بچگی اسم اصلیشون مخفیه. هیچ کس اسم مخفیشون رو نمیدونه. اون اسم اصلیش. شما اگه اسم اصلی شیاطین رو پیدا بکنیم، مثل آب خوردن یه استاد حرفه‌ای باشه، مثل آب خوردن میتونه اون شیطان رو به بند بکشه. اصلا استاد حرفه‌ای ها، نه دانویسان. نه، اگر اسمو داشته باشی. الباقی اسمایی که میبینی اینا همه اسمای مستعارن و با اسم مستعار نمیتونی هر چقدر حرفه‌ای باشی نمیتونی موجودی رو به بند بکشی. و یکی از دلایلی که ما میگیم آقا اصلا تسخیری وجود نداره که انسان بتونه جنی رو تسخیر بکنه، یکی از دلایلش همینه. یعنی اصلا بزرگترین دلیلش همینه. چون شما اسم اون جنه رو نمیدونی اصلا. این اسم مستعاره، چطوری میخوای در بندش کنی، تسخیرش کنی؟ در واقع تو خودت هستی که تسخیر میشی. و یک سری اساتید خیلی بزرگ ما در طول تاریخ داشتیم که به واسطه ارتباطاتی که در دنیای ماورا داشتن میتونستن خیلی ها رو در بند کنن. مثل کی؟ آیت الله نخودکی، شیخ بهایی، ابو علی سینا. به راحتی میتونستن بعضی از این موجودات ماورایی رو به راحتی در بندشون کنن. چرا؟ چون خودشون با موجودات خیلی بزرگی ارتباط داشتن، موجودات رحمانی خیلی بزرگ. و اونا مثلا تحقیقات خیلی زیادی میکردن، شاید 2 سال 3 سال توی ماورا، که بتونن اسم اصلی اون موجود مثلا پادشاه اجنه تاریکی رو بتونن پیدا بکنن. میدادنش به این استاد راحت اونو در بند میکرد. خب بریم سر بحث خودمون. پس اینا چون اسمشون یعنی همون اسم مستعارشون یهودیه، شکل و پوشششون یهودیه، چون اینا با انسانهای اون موقع ارتباط داشتن دیگه، پوشش رو میگیرن. همه تا همین الان همین شکلیه، تا همین تاریخ هم همین شکله. موجودی وقتی میاد پیش یکی پوشش اون رو میگیره تقریبا. خب اینا فقط به خاطر همین بهشون میگن اجنه یهودی یا قبایل یهودی. یه استاد حرفه‌ای که توی ماورا خیلی سر کله زده هیچ وقت به اینا نمیاد بگه شما یهودید پس خدا پرستید. نه دیگه، میدونه. این که بهشون میگن شما مثلا از قبایل یهودی هستیم، میگه بله ما قبایل یهودی هستیم، ولی خدا رو قبول ندارن. اجنه رو دارم میگم، خدا رو قبول ندارن. اونا همه چی رو
میفهمن، سنشون هم بالاه. خیلی از بزرگانشون هم مثلا الان مردن، که مثلا اونی که زمان حضرت سلیمان بوده یا زمان حضرت موسی بوده مثلا میبینی نیست، تعداد خیلی کمی ازشون مونده، نیستن. اینا دیگه به بچه هاشون اینجوری انتقال داده شده. خب این از این. پس اومدن 30% شدن مسیحی. این 30% بخوایم تخمینی بگیم یه چیزی هولوش، شاید یه چیزی 10,000 مثلا پادشاه، 10,000 قبیله، شاید هم خیلی بیشتر از این حرفا، بیشتر، خیلی بیشتره. اینا آمدن مسیحی شدن چون پیامبری جدید اومد و اینا کارشون درست بود. پیامبری جدیدم قوانین الهی رو گفت دیگه. خب دینا همینطور اومدن جلو تا به تکامل برسن دیگه. اسلام آخرین دینه. یه سری مسائلش هم میگم براتون لحاظ ماورایی. خب اینایی که مسیحی شدن دیگه پیرو پیامبرشون بودن دیگه و موجودات ماورایی میدونن دیگه این پیامبر خداست، اصلا میدونن از اون نوری که میاد، از وحی بهش که میرسه. به هر حال فرشتگان بزرگی میان وحی رو برسونن. خب میدونستن این پیامبر خداست، این چیز واضحی بوده و توی دین قبلی بهشون گفته شده بوده. حضرت مسیح نبی خداوند اومد دیگه، الباقی هم اومدن، تعدادی که گفتم اومدن مسیحی شدن و تمام دیگه اون زمان عیسی نبی الله پیامبر خداوند تنها پیامبری بوده که وجود داشته. چه انسان چه غیر انسان همه با هم مسیحی می شدن. حالا ما به اون مباحث انسانی کاری نداریم، داریم در مورد ماورا میگیم. خب بعد از اونم اومدن پیغمبر بعدی اومد، خاتم الانبیا صلوات الله علیه. خب اینو مطمئن باشین توی مباحث ماورایی تمامی موجوداتی که مسیحی بودن میدونستن، مثل پیامبرای قبلی میدونستن پیامبر بعدی که میاد اسمش چیه و حدوداً تو کدوم منطقه این پیامبر به دنیا میاد و به مبعث میرسه. اینا رو همه میدونستن و خود پیامبر قبلی یعنی حضرت عیسی نبی الله اعلام کرده بوده، گفته بوده شخصی به این اسم در این منطقه در این قوم به دنیا میاد که پیامبر بعدیه، با این مشخصات ظاهری حتی و حتی با این اخلاقیات خاص که با تمامی ما پیامبرانی که تا الان اومده بودیم فرق میکرده. خب حالا این که توی کتابا ما دست برده شده، حالا کم و زیادی شده، ما کاری به کتابای انسانی نداریم، داریم در مورد ماورا میگیم. حالا تو دنیا انسانی هر کس با اعتقادات خودش، و منم هیچ ربطی نداره. خب من دارم ماورا رو میگم، باز تکرار میکنم که حالا بیاده نیان جبهه بگیرم و متاسفانه به خاطر همین جبهه گرفتن هاست آدم نمیتونه خیلی چیزا رو بگه. خب بعد از اون اگر خونده باشین، مطالعه کرده باشین، میدونستین که یهودیت میدونسته به خاطر همین یک سری قبایل یهودی رفتن داخل مدینه، اونجا زندگی کردن، چند تا قبیله رفتن اونجا و اینا همه چون میدونستن که تو این نقطه پیامبر بعدی به دنیا میاد. خب اینا از کجا فهمیدن؟ از ماورا میدونستن دیگه، اینا ارتباط داشتن با دنیای ماورا، میدونستن این قضیه. به هر حال خاتم انبیا محمد مصطفی صلوات الله علیه، اللهم صل علی محمد و آل محمد، آخرین پیامبر وقتی اومد دقیقاً مثل پیامبران قبلی زمانی که به پیامبری رسید اعلام کلی شد در عالم. خب حالا ما یه بخش دنیا انسانی هستیم ولی این بزرگواران پیامبر کل عالم بودن. این دیگه حالا تو خود همه ادیان هم هست، این مسئله گفته شده در مورد این قضیه.
اعلام کلی کرد. خب حالا اون اجنه های یهودی که تکلیفشون مشخص شده بود تو این هزاران سال، اصلا اینا رفته بودن اصلا کلا سیستمشون تغییر کرده بود. و بازم میگم به خاطری که ما انسان ها و اینا، حالا تو اون میگیم یهودی به خاطر اسما و پوشششون، ولی یکتا پرست نیستن اصلا به هیچ عنوان. حالا مسیحی ها بودن دیگه، اون باقی مونده های خداپرستا اجنه های مسیحی بودن. اینا همشون اومدن سمت پیامبر خاتم الانبیا، اومدن پیش آخرین پیامبر. اینا همه مسلمون شدن به جز 3 خانواده. کلا 3 خانواده است که این 3 خانواده هم اصلا هیچ کاری به کار هیچ کس ندارن. اینا هنوز مسیحی موندن و کاری هم نمی کنن. یعنی چی؟ اگر مسیحی مونده واقعا خداپرسته، واقعا دست تو جادو و طلسمات و تسخیرات و این داستانه اصلا انجام نمیدن و با دنیا انسانی هیچ کاری ندارن. شما تا حالا جای دیدید جنی بیاد بگه من مسیحیم؟ بره تو بدن کسی بگه من مسیحیم؟ نمیدونم انسانی رو تسخیر کنه بگه من مسیحیم؟ یا بگین این جادو سبک مسیحیه؟ نداریم دیگه، استغفرالله، نداریم. همین 3-4 تا خانواده موندن که اصلا کاری هم به هیچ انسانی ندارن. الباقی همه مسلمون شدن. حالا میرسیم تا زمان جعفر. ببینید جعفر پدرش کلا کافر بود، از اجنه کافر بسیار بسیار بزرگی بود، جزو موجودات کهن بود، سن خیلی بالایی داشت و لشکریان خیلی زیادی داشت. زهدون، خب اسم مستعارش بوده، یا زاهد. این وقتی زمانی حضرت علی میکشتش، خب بعدها که برای پسر جعفر جاش میشینه و حضرت علی تاج پادشاهی رو میذاره سرش. خب ما اینجا اجنه های مسلمون داشتیم. کیا بودن؟ خداپرستا. کیا بودن؟ که اومدن مسیحی ها که اومدن مسلمون شدن. اینا داشتیم. بعدش اون اتفاق جعفر میفته، پدر جعفر. بعد به خاطری که ببینین جعفر خب پادشاه میشده دیگه بعد از پدرش، و جعفر قبیله خیلی بزرگی داشت. قبیلهش به تنهایی 2 برابر این اجنه‌ای که مسیحی بودن اومده بودن مسلمون شده بودن و حالا جنای متفرقه‌ای که حالا یا یهودی بوده یا کافر بوده اومده مسلمون شده. این قبیله جعفر 2 برابر اینا بوده و یه شاه کاملی بوده، یعنی شاه شاهان، شاه اعظم بودن. حضرت علی هم موقعی که تاج گذاشت رو سرش، لقب بهترین پریانو که بهشون داد، شد شاه تمام اجنه مسلمون جهان، جعفر. خب اینا هم که مسیحی بودن مسلمون شده بودن، همه اومدن با جعفر بیعت کردن. متوجه شدین؟ پس این داستانی که جعفر شد پادشاه اجنه مسلمون جهان اینه، ولی قبلش بود. اینا اومدن با جعفر بیعت کردن چون پادشاه خیلی بزرگی بود. یکی از دلایلش اینه هیچ وقت نمیان مثلا یه پادشاه خیلی بزرگی که قبایل خیلی زیادی داره وقتی مسلمون میشه نمیان بذارن زیر دست یه پادشاهی که از اون کوچیک‌تر، قبایلش هم کوچیک‌تره. این احترامات در دنیای ماورا به شدت رعایت میشه. پس الباقی میان باش بیعت میکنن. نمیگیم زیر دست، باز این کلمه هم اشتباهه، میگیم بیعت کرده هستن. و شاه کامل و شاه اصلی جعفر بود که الان پسرشونه. شاه کامل الان پسرشونه، همون شاه کاظم یا جعفر. 3 داره پدر 3 داره اولش. خب حالا اینا همه مسلمون شدن. تو این روال عده زیادی از این قبایل باز اومدن مسلمون شدن. چرا؟ چون جعفر یه پادشاه خیلی بزرگی بود، یه پادشاه خیلی خاصی بود. از این پادشاه‌های دوزاری نبود، از این پادشاهایی نبود که مثلا 5000 تا نیرو زیر دستشه. نه، یه چیز عجیب و غریبی بود. خب
همه تعجب کردن و اومدن زیر دست جعفر. اینا باز مسلمون شدن تا زمان کربلا. اینا رو من قبلا گفتم توی کلیپی. بعد از واقعه کربلا باز تعداد خیلی زیادی از اجنه کافر، نه اون کافرایی که اسم خودشون یهودی میذارن، اجنه رو دارم میگم، کاری به انسان ها ندارم، نه اونا، از همین اجنه کافر خیلی از قبایل باز اومدن مسلمون شدن، اومدن با جعفر بیعت کردن. الان ما خداپرستا فقط قبیله شاه کاظمه، شیعه هم هستن. اصلا ما جن سنی نداریم، با عرض معذرت از برادران سنی نداریم. و اگه کسی هم حالا میگه هست، اگر مدیومه، من در خدمتش هستم، بیاد لایو بذاره ثابت بهش میکنم که اصلا نیست همچین چیزی. خب سفلی هم که گفتم به چه شکلن، اصلا اونا فرق میکنه، اونا ربطی به سنی نداره، اونا سفلی هن. اومدن تعداد خیلی زیادی و حالا بعد تو امامای دیگه هم که می اومدن باز می اومدن، قبایل زیادی می اومدن، اصلا یه راست مسلمون می شدن، چه از بی‌طرفا چه از کافرا می اومدن. حالا تو قبایلی که یهودی بودن بعد از پیامبران یهودی مسلمون نشدن و حالا اسمن یهودیان، از اینا خیلی تعداد کمی اومدن بعد از واقعه کربلا گذشت. مثلا گذشت فکر میکنم خیلی رفتیم جلوتر، یه 200 سال بعد اومدن یه تعداد هول و هوش مثلا نزدیک 400 500 قبیله اومد مسلمون شدن. این از داستان ادیان اجنه. حالا ما یه سری از اجنه های بی‌طرف داریم، بذارید در مورد اینا بهتون بگم، تا حالا نگفتم. پس الان چی شد؟ یه اجنه مسلمون داریم، همه هم شیعه هستن. یه اجنه کافر داریم، یه اجنه بی‌طرف داریم. این مسلمون ها همون خداپرستان. ما دیگه خداپرست غیر از مسلمون نداریم. دلیلش هم گفتم، چون پیامبری که بود پیامبر قبلیشو معرفی کرده بود، قبل از اینکه از دنیا بره اعلام کلی میکرد. حضرت عیسی نبی الله اعلام کلی کرده بود، البته ایشون از دنیا نرفتن، زنده هستن. ایشون اعلام کلی کرده بود بعد از من پیامبری که میان و همه شما موظفین برین با اون بیعت کنین. دیگه پیامبر بعدی خداوند ایشونه که این دینی که من آوردم و میاد تکمیل ترش میکنه. حالا تو دنیای انسانی هر اتفاقی افتاد و من کاری ندارم، ولی در ماورا اصلا میدونن. چرا؟ چون یه پیامبر اصلا مشخصاتش هست، حاله بدنش تمام نوره، هسته بعد معنویش تمام نوره، حصار یعنی اون حجاب الهیش با انسانهای معمولی حتی با عارفین خیلی بزرگ کاملا فرق میکنه، قدرتای بسیار زیادی داره. تیول ارزی که از ساده ترین و خنده‌دارترین مباحثیه که به هر حال میشه بگی یه پیامبر میتونست انجام بده، معجزات زیادی داشته و ناگفته نمونه ما همه پیامبرانمون یهویی بهشون اعلام شد آقا بعد از این مدت شما پیامبری، تموم. خب ما الان اشخاصی رو داریم مثل خود منده که اینجا جلوت نشستم، 20 سال از عمرمو گذاشتم عبادت کردم، انواع و اقسام مثلا مباحث عرفانی که شما فکر بکنیم، ولی نمیتونم تئول ارز انجام بدم. و همه بزرگانی که میتونستن تئول ارز انجام بدن یه شبه بهش که نرسیدن، کلی زحمت پشتش بوده. حالا یکی میاد یا خدا میگه آقا این پیامبر شما، خب نشونه‌هاش هم که عقب به ما داده بودن، خب این پیامبر همه یهو میتونه همه این کارا رو انجام بده، این خودش معجزه است اگه بهش دقت بکنی که خیلی ها دقت نمی‌کنن. و مباحث توی دنیای ماورا اینا دیگه پوشیده نیست، اینا کلی اعلام شده، همه میدونن. تو دنیای انسانی پوشیده است. دنیای انسانی دنبال کتاب و سند و مدرک و نمیدونم این چیزا میگردن، اونجا مشخصه هست همه چی، یعنی بوده دیگه، زنده است اصلا، اون موجود زنده است. من دیدم بوده، گفته، اینو داشته میگفته.
یه سری اجنه که بهتون گفتم کافر بودن بعد اومدن بعد از زمان واقع امام حسین اومدن مسلمون شدن، اینا حتی از زمان حضرت عیسی نبی الله هم بودن که میگفتن ولی هنوز کافر بودن، ولی میدیدن صحنه ها رو. پیامبر بعدی هم که اومد میدیدن، اصلا نمی اومدن. حالا شک دودلی فلان اینا تا بعد از واقع کربلا که اون اتفاق قیام کربلا که افتاد، اصلا ببینید من واقعا نمیدونم تو کربلا چه اتفاقی افتاده. هر چی میدونم همین چیزیه که تو کتاب هاست، ولی تو ماورا در مورد این مسئله خیلی خاص حرف میزنن، حتی کافرها. اینو جدی بهتون میگم، ولی هم ادامه میگم هنوز. خلاصه این بی‌طرفا، میخواستم در مورد بی‌طرفا صحبت کنم. پس فهمیدین خدا پرستا رو، فهمیدین کافرها هم فهمیدین. حالا بی‌طرفا، این بی‌طرفا خب به هر حال با انسان‌ها یواش یواش ارتباط می‌گرفتن و در مناطق تو کشورهای خاص دنیای انسانی که اینا بودن، مثلا تو هند بودن. خب هند یه سری مرتضی داره، مرتضی خب شیاطین بیشتر پیششونه. حالا هندویی های دیگه سیرکا، خب اینا اجنه های بی‌طرف با اینا ارتباط می گرفتن و به مرور زمان این جنا سبک این انسان ها رو گرفتن. اینا خداپرست نیستن ها. اینا مثلا همین انسانه میگه، نمیگن ما چند خداییم، بودایا یا مثلا هندوها یا سیرکا، جنا هم همون سبکو دارن تقریبا، ولی خیلی چیزا رو میدونن. این انسان است که نمیدونه. حالا داستانش چیه؟ ما تو دنیا انسانی میگیم این جن بوداییه، خب به خاطر که بشناسیم. و چرا بهش میگیم بوداییه؟ چون از اسما و اصطلاحاتی که بودایا میذارن اینا هم دارن استفاده میکنن. چرا؟ چون با این قوم سر کله زدن. میگیم این جن بوداییه. چرا؟ چون پوششش مثل بودایاست. متوجهین؟ خب یه جنی که میاد پیش یه انسانی، وقتی به اون انسان وصل میشه، به مرور زمان از شکل و شمایل اون انسان استفاده میکنه. یعنی شما وقتی میبینی شبیه همون انسانه میبینیش، با چهره شکل اصلیش نمیبینیش. این انسانه لباس روحانی که میپوشه، مثلا بودایا خود دیدیم به چه شکله، جنم همونطوره. میدونید؟ حالا شما با مثلا هندیا بیان در ارتباط باشین، سر مثال ماورایی صحبت کنین، میان در مورد جناشون که صحبت بکنن میگن ما جنامون لباس هندی میپوشن. بله این درسته. یا بودایا موجوداتی رو که میبینن مثل خود انسانی میبینه که مثلا کچل اون لباسه رو داره. بله درسته، ولی خب اینا خداپرست که نیستن، که یکتاپرست نیستن. اینا همون بی‌طرفا بودن. اکثر این مذاهب یا فرقه ها یا هر چی که بسمشو بذاریم، آینا، جنایی که اومدن پیششون بی‌طرف بودن و توشون اجنه کافر هم قاطیه. نمیتونیم بگیم 100% همه هندیا جنای بی‌طرف پیششونن. نه، مرتضی اصلا شیاطین پیششونن، اجنه شیطانی پیششونن، درجه بالاها میان پیش مرتضی. اونا فرق میکنن. یا گوریا که مال هندن، اینا فرق میکنن. ولی حالا اینایی که یعنی تو مباحث روحانی هن، میرن پیش این مجسمه هاشون این کارا میکنن و این داستان ها، نه اینا همین جنای بی‌طرفن. پس فهمیدین؟ اینا یکتاپرست نیستن دیگه و همه اینا شکل و شمایلشون رو دارن. یعنی حالا شما اجنه‌ای که قبلا مسیحی بودن و مسیحی درست بودن و بعد از حضرت عیسی نبی الله، بعد از اونم اینا مسلمون شدن، هنوز گاهی اوقات گاهن میبینیشون لباساشون به همون سبک سنتی مسیحی رو میپوشن، ولی مسلمونن. اینو میبینید. حالا میگم کسایی که مدیوم میشن یا برون فکنی میکنن یا حالا توی مراقبه هاشون یه چیزایی میبینن، اینایی که میبینیم واقعا مسیحی هم و اینا هم همین شکل.
اینا تو همون کشورهایی که مسیحی ها هستن موندن، پیش اشخاص مسیحی که روحانی هستن. مثلا یه شخصی مسیحی اهل عبادته، بره بشه دین خودش، اهل عبادت، اهل انسانیت، اهل خودسازی، همینا میان پیشش. همین جنی که مسیحی بوده مسلمون شده میاد پیشش، ولی به این سرعت نیست که بیاد بهش بگه من الان مسلمونم. نه، همون آیین و مسیحیت رو بهت یاد میده، خیلی چیزا در مورد مسیحیت رو بهت یاد میده، تا زمانی که مثلا یه 20 سال پیشت باشه، 10 سال پیشت باشه، خوب که پخته شدی، درکت از این جهان هستی رفت بالا، اون وقتی که میاد بهت میگه، اون وقت بهت میگه ما الان مثلا مسلمون هستیم، دین کاملیه و تو الان دیگه بیا برو سمت این قضایا. خیلی هاشونم طرف خرابکاری میکنه ولش میکنن، اصلا 2 سال 3 سال پیششه ولش میکنن میرن، چون تو دنیای ماورا اجنه اصلا به انسانها اعتماد نمیکنن، چه نور چه تاریکی هیچ فرقی نمیکنه. یک سری قبایل توی دنیای نور داریم، یعنی تو حتی مسلمونا، همین مسلمونا دیگه، حتی که نه همین مسلمونا قبایل نور. خب و قبایل زیادی هم که الان با شاه کاظم بیعت دارن. یه سری از این قبیله ها هستن به هیچ عنوان پیش انسان نمیان و اصلا اعتماد ندارن به انسان. حالا تو هر چقدر خوب باشی نمیان، به هیچ عنوان نمیان. توی کافرها یا غیر خداپرستا هم همیشه تا دلت بخواد، اونا که اصلا دیگه ذاتاً اعتماد ندارن به انسان، اگر هم بیان الکی نمیان، روحی میخواد، کالبدی میخواد، انرژی میخواد، یه چیزی میخواد که میاد، به دستش هم آورد ولت میکنه میره. اینجوریه اینا و میمونن وراستی میشن معمولا. خب این میره برای بچهش مر میره برای نوه مر میره برای بعدی، همینجوری اجدادشون هم میارن، خانواده هاشون هم میارن. خب توی اینا هم یه سریا هستن اصلا نمیان پیش انسان، یعنی شما خودتم بکشین و نمیان پیشت. چرا؟ به خاطر چند واقعی که در طول تاریخ اتفاق افتاد و اصلا به انسان اعتماد ندارن. میگن اینا به خودشون رحم نمی کنن، ما که دیگه سهلیم. اصلا اعتماد نمی کنن. یعنی ببین خیلی باید امتحان پس بدی که مثلا موجودات خیلی خاص تو واقعا باید ارتباط بگیرن. حالا یه موردش قبل از حضرت سلیمانه، من دقیقا نمیدونم چیه، ولی فکر میکنم همون یا زمان هاروت و ماروته یا زمان حضرت موسی. اون موقع یه اتفاقی افتاده که اصلا اعتماد به انسان ها نمی کنن. مورد بعدی زمان حضرت سلیمانه که اصلا اعتماد نمی کنن. میگن همین انسان ها دروازه ها رو باز کردن، یه عده موجود بی گناه ریختن تو این عالم، قراقاتی شد، همه چی درگیری شد، کشته خیلی زیاد داده شد، چه تو دنیای انسانی چه تو دنیای ماورا که چند برابرش بوده و همش کار خود این انسان ها بوده. این کار کردن، با شیاطین همکاری کردن. همین این مسئله. مورد بعدیش حضرت عیسی هست، نبی خداوند، که اذیت و آزاره خیلی زیادی شد و ببینید حضرت عیسی خب رفت بالا، کشته نشد. حالا این که تو دنیا انسانی میگن کشته شده، نه، اصلا رفت بالا. خیلی از موجودات ماورایی دیدن این صحنه رو، به صورت نوری میره بالا. خب میدونن که زنده است ولی خیلی انگار اذیتش کردن. خب اینه که از مورد سومه. مورد چهارم عید قدیر خومه که واقعا حالا ما بگیم بازی عده ناراحت میشن ولی گردنمونه میگیم. زمانی که خود پیغمبر صلوات الله علیه اعلام کلی کرد که حضرت علی رو جانشین خودش قرار بده، اون زمانم بود که میگن آقا اگر این اتفاق میفته اصلا شما دنیاتون خیلی فرق میکرد، زندگی شما خیلی فرق میکرد.
مورد آخر که متاسفانه دوست سر ما خدا پرستا میکوبونش، حتی از جنه کافر، اتفاقی که برای امام حسین افتاد. میگن شما به امام خودتون رحم نکردید، به کسی، این شخص به این نورانیت چطوری شما بهش اعتماد نکردین و کشتینش؟ بچه پیغمبر خودتون رو کشتید. با این عجله کافر میان. خدا شاهده دارم قسم میخورم. اونی که مسخره میکنی الان این حرف منو، تو اون عالم جلو پر سرات من وای میسم جلوت، بهت میگم گفتمت دقت نکردی، گفتمت مسخره کردی، گفتمت نشنیدی. خدا این سر زبون من آورد بگم تو کلیپم. حتی فکر بعدشم که یه حجمه‌ای بهم حمله میکننم گفتم اشکال نداره، وظیفه‌مو باید بگم. یعنی واقعا اجنه کافر این مسئله رو تو سر ما انسان ها میزنن، ولی ما متاسفانه اساتیدی که ورود میکنن به دنیای ماورا یه سوالای مسخره‌ای میپرسن که اصلا تعجب میکنی داره چی میپرسه ای؟ این همه سوال خوب، این همه سوال قشنگ، خدا یه فرصتی بهت داده، بپرس، یاد بگیر، برو به 4 نفر یاد بده، 4 نفر که بهت اعتماد دارن، یه نفر که بهت اعتماد داره. چرا میرین یه سوال مسخره میپرسید که خود جنه هم بهتون باید بخنده؟ خلاصه این داستان، این بی‌طرفا شدن بودایی، هندی، نمیدونم چیزای مختلف و پوشششونه گرفتن، از نوع اسامی مستعار انتخاب کردن، همونجور که یهودی‌ها هستن، همونجور هم میگم که اجنه‌ای هستن. حالا ما اجنه‌های سن بالا، خیلی سنشون بالایه داریم، همشون هم پیرن، همشون هم ریشای بلندی میذارن، ریشاشون خیلی بلنده، یعنی ریششون به زمین میرسه، ریشای خیلی بلندی دارن و سرشون هم کچله. خب و اینا همون اجنه های زرتشتی بودن که الان مسلمون شدن، پیر هستن و بیش هیچ انسانی نمیان، تو جنگ و منگ و این داستانه ماورا هم شرکت نمی کنن، به خاطر سن بالاشون قابل احترام هستن تو دنیای ماورا، حتی موجودات تاریکی هم بهشون احترام میذارن، کاری باشون ندارن. اینا اصطلاحاً همون عزلت نشینا هستن، اینا همون الان ما چی بگیم گوشه گیرا، اینا کسایی هستن که تو تنهایی خودشون عبادت میکنن. اینا همون زرتشتی ها بودن، تعدادشون هم زیاده، حالا یه چیزی بگیم شاید مثلا 1000 تا 1000 تا 2000 تا هستن این پیر مردا، همشون هم شبیه هم دیگن. اینا حالا پوشششون گاهن مثلا تو قدیم که جوان تر بودن همون سبک باستانی ایرانی رو داشتن و الان هم لباس سفید و بلند میپوشن و کلاه میذارن، کلاهای کوتاه این قدی. دقیقاً برین تاریخ ایران نگاه کنین چه کلاهایی میذاشن، مثل کلاهای نمدی، اینا هم دقیقاً همین حالتی میذارن سرشون، ولی دور این کلاهشون یه چیزی مثل حلقه طلاه. حالا اگه باشون برخورد کردین و توی دنیای خودشون، تو دنیای ماورا ما یه غارایی رو داریم، این غارا محل عبادته. خب شاید توی داستانای بودایی و هندی و حالا تاریخی و اینا شنیده باشین، ماورایی مثلا، یا افسانه های بعضی از کشورها مثل یونان، فلان الهه باستان رفت تو فلان غار مثلا 1000 سال عبادت کرد. دقیقا هم هستن تو ماورا، یه چند تا غار هستن، معروف هم هستن، هر کدومشون یه اسمی دارن. اینا میرن تو این غارا، همش در حال عبادتن، کاری به کاری هیچ کس ندارن، چون سنشون هم خیلی بالاه. همین اینا هم همون زرتشتی ها بودن. حالا اگه تو ماورا باشون برخورد کردیم، حالا اینا مسلمون شدن دیگه، اینا شیعن. وقت اگه باش مثلا بیای در مورد زرتشتیت ازش بپرسی، خب در مورد اون بهت میگه، در مورد اون برات صحبت میکنه. البته نه فقط اون، خیلی همه کل تاریخ رو میدونن اینا و اینا یه جورایی مثل بزرگان، ریش سفیدان، حالا دانشمند، همه چیزدان، حالا هرچی که اسمشو بذاریم، مثل اینا هم
بیشتر مثلا تو دنیای ماورا، مثلا یه موجود تو دنیای ماورا به یه مشکلی خورده، از اینا کمک میخوان. کمکشون هم چیه؟ اعتبار دارن اینا، متوجه اعتبارش حرف میزنن. خب از اون که مسلمونن، یعنی شاه کاظم پشتشونه. از این برم چون سن بالایی دارن، تجربیات زیادی دارن، اکثر پادشاهان و سن بالای، چه اجنه های کافر، چه بیطرفا، چه هر مدلی که باشه، اینا رو اکثرا میشناسن. خب شاید یه روزگاری معلم اینا بودن، معلم های حالا هرچی که بخویم حساب بکنیم میشناسن، به خاطر هم یه اعتبار خاصی تو دنیای ماورا دارن، میرن ازشون کمک میخوان، یا یه فوتوفنا یا گاهن یاد میدن. اینا همه جن بودن که گفتم. پس متوجهشون این داستانه، ادیانشون به این شکله. همه رو گفتیم. حالا این داستان توی تاریخ، خب به هر حال مثل خود انسان ها، ما انسان زیاد داریم، همه الانش داریم. طرف مسلمونه میره بودایی میشه، مسلمونه میره سبک هندویست رو میگیره، مسلمونه یهو بی خدا میشه. الان هم داریم، تو ماورا هم داشتیم این داستان ها رو. هرچند همین الان فوج اجنه هستن که دارن میان شیعه میشن. دلتون بخواه، دلتون بخواه. چرا؟ چون تو عصر آخر از زمان هستیم و خیلی از دروازه های بزرگ داره باز میشه و میدونن دیگه، اینا میدونن. اون داستان زمان حضرت سلیمان همشون میدونن اگه مثلا 300 تا از این دروازه ها باز بشه چه اتفاقاتی میفته و نمیمونن تو دسته های کوچک یا با شاههایی که زیاد قابل اعتماد نیستن، نمیمونن، میرن پیش شاهان بزرگ. متوجهین؟ و یه جورایی ما الان اجنه بیطرف دیگه نداریم بخوایم حساب بکنیم، یعنی بگه آقا نه خدا نه غیر خدا نداریم دیگه. حالا هستن بودایی و سیکا اینا که میگم اونا هم سبکای خودشونو گرفتن، اونا رفتن چسبیدن به این الههای باستان و اینا. خیلی هاشون هم شیطانی هن اصلا، اون که جدا. کلا بی‌طرفی که اصلا کار به کاریش که نداشته باشه، پیش هیچ انسانی هم نیاد، از شکل شمایل و لباس و اسم و هیچ دوره از انسانی هم نخواد استفاده بکنه. یا اینا یا قبایلی که کوچیکن یا خانوادگی زندگی میکنن، خیلی ها از تو قبایل مثلا قبیلهشون خیلی زیاد میجنگیده، حتی قبیله در اومدن و در خانوادهشون یه گوشه داره زندگی میکنه. اینا همه دارن تکلیفشون رو مشخص میکنن، چون میدونن وقتی شاههای خیلی بزرگ میان مسلمون میشن دیگه، اونی که شاه کوچیکیه، اونی که جنگجوه، اونی که یه دو تا خانواده داره، خود دیگه میدونه دیگه، میفهمه یا فلانی که پیش هیچ انسانی نمیرفته این الان مثلا اومده مسلمون شده. خب یه چیزی میدونه که شاه شاهانه اومده مسلمون شده، یه چیزی میدونه. اینا میان اکثرا دارن. الان خیلی عجیبه اصلا تو دنیای ماورا خیلی از موجوداتی که اصلا شاید تو بعضی از کتابا اسمشون باشه که هنوز خیلی ها فکر میکنن اینا کافرن، نه با اینا مسلمون شدن رفت. این از داستان ادیان موجودات ماورایی و خدا شاهد من قصد توهین به هیچ انسانی یا دینی یا فرقه یا مذهبی نداشتم، ندارم و اصلا برای من مهم نیست. مهم اینه که من خودم مسلمونم و شیعم، یه شیعه درستی باشم، همین برام مهمه. کاری ندارم بخوام شیعه بودنمو بیام بزنم تو سر کسی، نه بیام مدارک بیارم ثابت کنم، نه کاری به این داستانا ندارم. هر که تو قبر خودش میخوابه. و قصد من واقعا تو این نبود. اینو خیلی ها میپرسیدن که آقا مثلا اگه ما فقط خدا پرستامون مسلمونان، و این داستان یهودی ها چیه؟ داستان جنای مسیحی چیه؟ که دیگه بهتون گفتم اینه داستانشون. و سفلی ها هم هستن، سفلی ها هم فقط خودشون میگن خدا پرستن، حالا خدا پرست نیستن سفلی ها. نه، مگه میشه پیامبرت بیاد یه چیزی رو بگه تو گوش ندی؟ پس نیستی. پیامبرت لعنت بکنه نیستی. خودشونو گول میزنن. مثلا شهمورس، همه تون شنیدین اسمشه، قاضی جن شهمورس.
ایشون سفلی هستن ولی پادشاه خیلی بزرگی ها، خیلی سنش هم بالاه، پیرمردی هم هست. مثلا ایشون این مسئول روحه و کالبدها، روحی که دزدیده میشه، کالبدی که دزدیده میشه تو ماورا، مسئول این که یه جنی بیا شما تسخیر کنه اینا نیست اصلا. 2 تا قاضی داریم تو ماورا، این سفلی ها این کارا رو انجام میدن، میدونی. حالا چون سنشون هم بالاست به هر حال خودشون هم جز تاریکی هن دیگه و بپذیریم. سفلی که تو آسمون نمیره، سفلی که لباسش سفید نیست، سفلی که نورانی نیست که، خب دیگه تو تاریکیه دیگه. توی دنیای اجنه مشکلاتی پیش بیاد به اینا میگن، به این قاضی ها، و حرفشون رو گوش میدن. اینا جز توافقاتیه که در دنیای ماورای چه بین نور چه بین تاریکی این 2 تا قاضی هست. به هر حال یه نظمی باید داشته باشه تو ماورا دیگه. این 2 تا قاضی هستن. شهمورس اصلا ببینید دوستان، اگر جای رفتی طرف گفت من قاضی شهمورس رو احضار کردم که جن و عبدن در بیاره، بدونی این دروغه. خب شهمورس اصلا کلا مسئوله روح دزدی و کالبد دزدیه که ازش کمک میخوان، کمک میکنه، ولی ربط کاری به این داستانه اصلا نداره و دخالت نمیکنن اصلا. بابا ماورا فرق میکنه، بری بالا بیا پایین دخالت نمیکنه. بعد وقتی میگیم قاضی شهمورز، قاضی گفت، باز میگم اصلا این قاضی کل دنیای اجنه است، چه نور باشه چه تاریکی. این کسیه که میارن میشوننش سری مسائل رو حل میکنه. خب اینا مثلا 2 تا قبیله نور و تاریکی خوردن تو هم، یه الکی مشکلاتی بینشون، مثل دنیا انسانی. این میاد میشینه حل و فصل میکنه، بهش احترام میذارن دیگه. سفلی هم هست. خب اینو گذاشتن. چرا گذاشتنش؟ چون اینو خودش تاریکیه، ولی میگه من خدا پرستم، قرآن میخونه. خب ولی تاریکیه، پس هم میتونه توی تاریکی بره هم میتونه توی نور بره. گرفتین چی میگم؟ هم توی قسمتی که موجودات نورانی هستن میتونه بره، هم تو قسمتی که موجودات تاریکی هستن میتونه بره. با خاطر هم گذاشتنش قاضی. سنش هم خیلی بالاست، احترام هم براش میذارن و قبایل بزرگ شهمورس صدا میکنن. قبایل کوچیک نه، اصلا نمیره که سر بزنه. ازش خواستن کسی رو میفرسته، اصلا خودش نمیره. و اگر رفتیم پیش دانویسی گفت من شهمورس رو میارم اینجا، نه بدنت بیاره بیرون اینو برات باطل کنه، نه اصلا تو این داستانا نیست، مطمئن باشین. اون دومیه، اون یکی قاضیه، آره اون یکی میاتش و برای هر کسی هم نمیاد. باید خیلی جاگات بالا باشه که اون قاضیه بتونی ازش استفاده کنی و نمیاد. کسی رو میفرسته باش حرف میزنی. اینی که پرسیده بودیم. این هم از قضیه ادیان و مذاهب در ماورا. ها این سالم پرسیده بودیم بهایی نه، ما جن بهایی نداریم. همینایی که بهتون گفتم، همینایی که گفتم دیگه، ما چیزی نداریم غیر اینا. هرچی هست یا بی‌طرفان یا کافران یا شیطانیان که میان و اجنه با شیاطین فرق میکنن. خیلی از اجنه کافر از شیاطین اصلا خوششون نمیاد. و ببین مثلا یه جنی شیاطین دنبالشن، کافرم هست، شیاطین میخوان بکشنش، هیچ قبیله این راه نمیده، حمایتش هم نمیکنه، چون تو هر قبیله بره شیاطین با اون قبیله حمله میکنن و این بدشون. شیاطین خیلی بیرحمن. حالا درسته اجنه اینا مثلا کافرن، اینا خب بین خودشون با هم دیگه که خوبن، با غیر از خودشون بدن، با خودشون که خوبن. اینجور موقع ها مثلا از شهمورس کمک میخوان که بره مثلا تو دنیای شیاطینی مسئله رو حل بکنه، این موضوع رو حل بکنه. انشالله موفق باشین، خدا پشت و پناهتون باشه. یا علی.